صبح‌ها زمانی است که همه چیز نو می شود. نور خورشید که از پس افق‌ها برمی آید، نوید روزی تازه را می دهد. بیدار شدن در این لحظات سحرگاهی فرصتی است برای شکرگزاری از نعمت‌های بی‌پایان خداوند. در سکوت این صبح‌ها، وقتی هنوز نسیم ملایم به آرامی برگ‌ها را نوازش می‌دهد و پرندگان اولین ترانه‌هایشان را می‌سرایند، می‌توانیم به عظمت خلقت فکر کنیم. هر نفسی که می‌کشیم نشانه‌ای از مهربانی خداوند است. هر ضربان قلبمان گواهی از زندگی است که از او گرفته ایم. امروز صبح دستانم را به سوی آسمان بلند می کنم و از ته دل برای هر لحظه‌ای که بخشیده شده ام شکر می گویم. خدایا، تو منبع همه خوبی ها هستی. تویی که هر صبح روشنایی را به دلهای تاریک ما می آوری. در هر برگ، در هر دانه خاک حضور تو احساس می شود. تویی که به ما آرامش می دهی و قلب‌های خسته من را با عشق بیکرانت آرام می کنی. ای پروردگار مهربان، امروز از تو می خواهم که قلبم را همچنین صبح آرام آرام کن. به من یاد بده که هر لحظه از زندگیم هدیه‌ای از سوی توست. به من قدرت بده تا در برابر سختی ها صبور باشم و در برابر نعمت ها شاکر. صبح‌ها وقتی نور تو بر جهان میتابد، حس میکنم که تو همیشه با منی، حتی در لحظاتی که راه گم می شود یا دلهایمان از درد پر می شود. تو در کنارمان هستی و ما را هدایت می کنی. خدایا، به من کمک کن تا با هر طلوع درخششی از عشق و شکرگزاری را در زندگیم منعکس کنم. هر روزم را با یاد تو آغاز کنم و به پایان برسانم، چرا که تنها تویی که به زندگی معنا و آرامش می دهی. در این صبح ای پروردگار بخشنده، دل من سرشار از سپاسگزاری است برای هوایی که نفس میکشم، برای نوری که میبینم و برای عشقی که از تو در دل دارم. امروز را با تو آغاز میکنم و با تو قدم بر میدارم و با تو به پایان میرسانم.